ویژه برنامه ایدی ستاره هاشمی با مهراج وفا در کانادا و سفر عجیب و باور نکردنی مهراج وفا در کانادا. مهراج چطور به کانادا رفت؟ افشای حقایق و رازهای عاشقی مهراج وفا با ستاره هاشمی. ستاره هاشمی چرا با مهراج وفا اینقدر نزدیک است؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت، پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار شما خوبان کانال دنیا اینفو. من مروارید عزیزی هستم. برای دوست شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. ستاره هاشمی یکی از هنرمندان برجسته که این روزها نامش در میان هنرمندان و مردم افغانستان گل کرده است. ستاره هاشمی دوست دارد عاشقانه بخواند. وی بعد از آن که در صفحه تیک تاکش از طرف مردم و ملتش تشویق و حمایت گسترده شد، بالاخره آوازخوان شد. هرچند ستاره هاشمی تنها آهنگ‌های احمد ظاهر را در تیک تاکش زمزمه می‌کرد. بعد از آن که ستاره هاشمی به تاجیکستان و ازبکستان سفر کرد و آهنگ‌های دوگانه بیشماری با مهراج وفا سرود در دل‌های مردم افغانستان جایگاه و مقام خاص پیدا کرد. ستاره آقای مهراج وفا را اسپانسر کرد و به تنهایی به کانادا سفر کرده است. اکنون مهراج وفا با ستاره هاشمی در کانادا زندگی می کند و شایعات وجود دارد که این دو با هم نامزد شدند، ولی تاکنون معلوم نیست آیا به واقعیت این دو نامزد شدند و یا هم خیر. ولی خانم ستاره هاشمی در کانادا اقامت دارد و مهراج وفا در خانه ستاره هاشمی زندگی می کند. من آرزوی موفقیت، سعادت و کامیابی برای تمامی هنرمندان کشور خود از بارگاه عزت لایزال تمنا دارم و در انتظار نشر تازه ترین آهنگ ها از بانو ستاره هاشمی و مهراج وفا خواهیم بود. دوستان و همراهان نهایت ارجمند کانال دنیا اینفو، نظریات نیکتون را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و طرفداران ستاره و مهراج وفا به اشتراک بگذارید. برای حمایت از خواهرتان علامت سابسکرایب را فشار دهید تا بیننده ویدیوهای جذاب و دیدنی کانال دنیا اینفو باشید. تا درودی دیگر تمام شما خوبان را به لای منان سپرده موفق و کامیاب باشید.